خطاب به مهر عالم تاب. ای امیر خاور، ای مهر منیر، می کنی هر ذره را روشن ضمیر. از تو این سوز و سرور اندر وجود، از تو هر پوشیده را ذوق نمود. می رود روشن تر از دست کلیم، زورق زرین تو در جوی سیم. پرتو تو ماه را مهتاب داد، لعل را اندر دل سنگاب داد. لعل را سوز درون از فیض توست، در رگ او موج خون از فیض توست. نرگسان صد پرده را بر می درد، تا نصیبی از شعاع تو برد. خوش بیا صبح مراد آورده ای، هر شجر را نخل سینا کرده ای. تو فروغ صبح و من پایان روز، در ضمیر من چراغی برفروز. تیر خاکم را سراپا نور کن، در تجلی های خود مستور کن. تا بروز آرم شب افکار شرک، برفروزم سینه احرار شرک. از نوایی پخته سازم خام را، گردش دیگر دهم ایام را. فکر شرک آزاد گردد از فرنگ، از سرود من بگیرد آب و رنگ. زندگی از گرمی ذکر است و بس، حریت از عفت فکر است و بس. چون شود اندیشه قومی خراب، ناصر گردد به دشت از سیم ناب. میرد اندر سینه اش قلب سلیم، در نگاه او کج آید مستقیم. برکران از هر بضرب کائنات، چشم او اندر سکون بیند حیات. موج از دریاش کم گردد بلند، گوهر او چون خزف ناارجمند. پس نخستین بایدش تطهیر فکر، بعد از آن آسان شود تعمیر فکر.